سلام دوستان، وقتتون به خیر باشه. با شبنامه در خدمت شما هستیم. خیلی کم پیش میاد بگم که فلان برنامه ما یا فلان ویدیوی ما مهم هست و کمک بکنید که دیده بشه، ولی به صراحت خدمت شما عرض میکنم و اصلا درخواست میکنم حتما کمک بکنید که این ویدیو دیده بشه. آیا مهسا امینی اسم رمزی بود برای اینکه کوموله کشور ایران رو به هم بریزه، کوموله و دموکرات با محوریت اقلیم کردستان علیه ما کودتا کنه؟ به این جمله من خوب دقت کنید. از لحظه درگذشت مهسا از بیمارستان فوراً بهشون اعلام میکنن و فوراً کوموله دستور آتش رو صادر میکنه. آقا یعنی میخوای بگی که اینا با یه سری آدم در خانواده مهسا امینی در تو بودن؟ 100% با هماهنگی این اتفاق رخ داده. آقا این حرفی که ارمزا خیلی عجیبه، درسته؟ هیچ کس حماقت امروز من رو نمیکنه. الان همه تقریبا دوست دارن در جایی از این بازی بیستن که فحش نخورن. من میخوام چیزی رو برای شما فیلم نشون بدم، مستنداتی ارائه بدم که قطعا شما دوستان عزیز رو شوکه خواهد کرد. من تا قبلش میخوام برم یه خورده عقب‌تر، بریم ماجرا رو عقب‌تر بررسی کنیم، چون من الان یه ابهامی دارم. اصلا کوموله در آن ماجرایی که برای مهسا رخ داده نقش داشته؟ اینم یه سواله که من نمیتونم حلش بکنم. ببین، مهسا به رحمت خدا میره و زمانی که به رحمت خدا میره یک اظهار نظری توسط برادرش مطرح میشه. برادر مهسا میگه که خواهر من حداقل 3 بار همین شکلی قبلا قش کرده، زمانی که بحث قش کردن مهسا مطرح میشه. خب آقا من یه پزشکم، الان یک کسی هست که کسالت داره، تو هر چی دقیق تر به من توضیح بدی من بهتر میفهمم باید چیکار کنم. چرا مبهمه؟ چرا توضیحات خانواده مهسا با وجود این بدیهیاتی که برای شما گفتم مبهمه؟ برادرش میاد میگه که 3 بار این اتفاق رخ داده، بعد به یک باره این ادعا تغییر میکنه. داداشش میاد میگه که نه، اصلا خواهر من کسالت این شکلی نداشته. بعد باباش همین ادعا رو تکذیب میکنه، میگه نه دخترم سالمه. بعد مشخص میشه که دایی مهسا کمک کرده و تاکید کرده برای اینکه اینها این ادعا رو تکذیب بکنن. ببین، برام یه چیزی عجیب غریبه که شما وقتی فیلم امشب رو ببینید حق میدید به من که انقدر حیرت زده باشم. فیلم امشب نشون میده که دستور حمله به ایران از طریق گروه‌های در میدان به محض درگذشت مهسا از بیمارستان صادر شده. یعنی تو بیمارستان به محض اینکه اتفاق رخ داده گفتن بله مهسا به رحمت خدا رفت، بعد فعلا دستور صادر شده. چقدر عجیب. میخوام این فضا رو با هم ترسیم کنیم، بریم جلو، بعد به عجایب حیرت آوری خواهیم رسید. دوستان، پس بخش اولو داشتین، یک ماجرای اتفاق میفته، برادر مهسا حرفای میزنه، حرفا درست بوده، این بنده خدا داشته راست میگفته، خواهرش 3 بار تا الان به همین شکل قش کرده، به یک بار همه میبرن زیر سوال. منظور منو متوجه شدی؟ یعنی داشتی یه جای رد میشده، یه دفعه به همین شکلی که توی این فیلم دیدی مهسا افتاده زمین، که اینا اومدن گفتن آقا شکستگی جمجمه فلان بیسا، کاری نداریم، پدرش تکذیب میکنه، دایش تکذیب میکنه. میایم یه خورده جلوتر، اظهار نظری از سوی بابای مهسا رسانه‌ها منتشر میشه تحت عنوان که دختر من هیچ گونه سابقه مرضی نداشته. این اظهار نظر مهمه. چرا این اظهار نظر مهمه؟ ببین، یا این دختر عمل جراحی داشته قبلا یا نداشته. من بخشی از آمار مربوط به مراجعه ایشان به پزشک و متخصص رو برای شما در کانال منتشر کردم. همه خبرگزاری‌ها اینو البته پخشش کردن، چیزی نیست که من کشف کرده باشم. بیش از 14-15 بار در همین سال‌های اخیر ایشان به پزشک مراجعه داشته، بخشش تخصصی بوده. حالا حرف من اینه، ببین یه دعوایی رو افتاده، وسط این دعوا سعودی اینترنشنال میگه که ضربه زدن به جمجمه مهسا، جمجمه مهسا رو شکستن. بعد جمهوری اسلامی میگه بابا این فیلم دوربینای مدار بسته منه، فیلمو ببین، این چیزهایی که داره بهت گفته میشه و تو رو تحریک میکنه بیاره کف خیابون دروغه. مردم اومدن کف خیابون، معترضین اومدن، اعتراض کننده های حرفه‌ای هم اومدن. دعوا سر چیه؟ دعوا سر اینه که مهسا قبلا کسالت داشته یا جمهوری اسلامی بهش ضرباتی زده و دروغ گفته. به کی مراجعه کنیم؟ به باباش مراجعه کنیم. باباش میگه نه، اینا دروغ میگن، بچه‌ی من سالمه. آقا شما فرزندت قبلا عمل شده، الان اظهار نظر تو سرنوشت سازه. کف خیابون‌های تهران پرچم آتیش زدن، قرآن آتیش زدن، سرباز آتیش زدن، گلوی مأمور نیروی انتظامی بریدن، مأمور آتش نشانی رو به قتل رسوندن، خودروش آتیش زدن، آمبولانس آتیش زدن، دختر مردم رو کور کردن، دختر بلند شده اومده اصلا درگیر تجمع نبوده، رفته خرید کنه برای دانشگاه، جنایت رقم خورده. تو نیاز داشتیم که اونجا توضیح بدی، بگی آقا من دخترم عمل شده. چرا این رو طرف بیان نکرد؟ چرا این از سوی بابای مهسا مطرح نشده؟ این اتفاقی بوده؟ یعنی تو نمیفهمیدی که مملکت برافروخته شده، الان به اظهار نظر تو نیازه؟ تو مصاحبه میکردی میگفتی نه اینا دروغ میگن، دخترم سالم بوده؟ مشکوکه. ببین کلیت ماجرا کی مشکوک میشه؟ وقتی که فیلمو برات پخش کنم. اما کلیت ماجرا مشکوک تر میشود وقتی تو نگاه میکنی میبینی که کشور تو غافلگیر کردن، همه با همه ظرفیت ریختن کف خیابونا. نقشه ایران رو که نگاه میکنی، در ساری 3 کوموله بازداشت شدن، در مازندران 2 داعشی بازداشت شدن، در البرز 1 داعشی بازداشت. نه انگار نیرو گسیل کرده، انگار به وسعت نقشه من نیرو گسیل کرده، دیگه کیو بیارم؟ حتی ملی گراش هم ورش آورده.
پس این مشکوکه، یعنی من نمیتونم بگم احساساتی داری این کارو میکنی. پسرت اولش که اصلا نظر کرده، دایی اومده گفته این بچه اشتباه کرده، این بچه دروغ میگه، این هیچ وقت قش نکرده بوده. بعد چی داره شکل میگیره در اسان؟ علی کریمی داره پست میزنه، اون یکی داره پست میزنه، تو نگاه کن میکشتنش، زدن اینو کشتن تو تلویزیونم، هر کیو میاره از پزشکیان برمی داره میاره تا پوفیوس های دیگر همشو میگه این کشته شده. پس اینو ظاهرا زدن کشتن. آقا یه مصاحبه میکردی همونجا میگفتی آقا دخترم عمل جراحی داشته، این جمجمش قبلا بر اثر این عمل باز شده است، این کار سختی بود، این اظهار نظری اگر انجام میدادی میتوانست کمک بکنه که دروغ های سعودی اینترنشنال غیر قابل باور باشه یا نه؟ چرا بابای محسا اظهار نظر نکرد؟ بابای محسا وایساد پای حرف خودش، دایی محسا هم آتش بیار معرکه شد. دقیقاً روزی که مردم توی ایران ریختن تو خیابون در دفاع از حاکمیت، بابای محسا اومد مصاحبه کرد، گفتش که بسم الله الرحمن الرحیم، ما حامی هیچ آشوبی نیستیم و دعوت میکنیم به اینکه مردم آشوب نکنن. مرد حساب کدوم آشوب؟ جمع شد داستان، باید روز اول اینا رو میگفتی. اگه فردا آشوب شروع بشه مرد باش اونجا بیا بگو، نه الان که دیگه فضا جمع شده تو تا زیاد افتاده بگی که من با آشوب مخالفم. با کدوم آشوب مخالفی؟ 40 نفر کشته شدن، گلوی مامور بریده شد، دیگه الانی که تو داری حرف میزنی که آشوبی نیستین وسط که. ولی این باید پاسخ داده بشه. دختر شما یک بار عمل جراحی شده، دختر شما چندین بار به پزشک مراجعه کرده، چرا شما دروغ میگفتید که این دختر هیچیش نشده؟ مگه متوجه نبودی که اظهار نظر تو برای کسانی که تحت تاثیر سعودی اینترنشنال هستن و اون کسانی که کف خیابان دارن جنایت به خرج میدن میتونه اثرگذار باشه؟ مگه نمیدونستی که افکار عمومی داشت حاکمیت رو متهم میکرد به اینکه این رو کشته؟ مگه نمیدونستی که سلبریتی های دنیا داشتن توییت میزدن میگفتن این دختر کشته شده؟ خبر داشتی یا نه؟ پس چرا این حرفو نزدی؟ پس دروغ تو دروغ اثرگذاری بوده یا نه؟ چرا نگفتی؟ باید برگردیم به یه فیلم. برگردیم به یه فیلم. این فیلم خیلی از دوستان من رو حیرت زده خواهد کرد. فیلمی که دارید مشاهده میکنید مربوط به سخنان عرفان مرتضایی هست. عرفان مرتضایی از جمله افرادی هست که عضو حزب کموله هست، حزبی که به راستی و به صراحت داره جنایت میکنه در ایران و جنایت کرده علیه کردها. ببین این قسمت رو خوب دقت کن، به دو سه تا چیز در چهره عرفان نگاه بکنید. یک، عرفان به تو برگشتن گفتن مهسا کشته شده، درسته؟ و تو پسرخالشی. پسرخاله چرا چشات قرمز نیست؟ من توضیح میدی؟ پسرخاله چرا بغض نداری؟ پسرخاله چرا انگار عادی بوده برات؟ از کجا میدونستی که مهسا قرار کشته بشه؟ اصلا حیرت زده نشدی؟ اصلا نوع چهره این آدم در لحظه‌ای که داره ماجرا رو توضیح میده خیلی عجیبه. نمیتونی بگی این اتفاقیه. این خیلی عجیبه. من با این بخششم کاری ندارم. با این بخششم ذره کارم. حرف من اینجاست. میگه که الان به من اطلاع دادن، همین الان از بیمارستان به من اطلاع دادن که مهسا کشته شده. خب مهسا کشته شده چیکار بکنیم؟ عرفان هیچی، من دستور میدم برای اینکه این داستان رخ نده بریزین کف خیابون لباس کومولو و دموکرات، همون لباسی که معمولا کومولو دموکرات با این شناخته میشه دیگه. البته خیلی های دیگری در به اصطلاح خودمون کردستان خودمون هم لباسی از این دست با این رنگ دارن، ولی خب معمولا با این لباس شناخته میشه. اینجا اعلام حمله رو به طور رسمی میگه واسش رو. شما این ویدیو رو ببینید، بعد من نکات خودم رو خدمت شما عرض خواهم کرد. اجازه بدید من صدای ویدیو رو بلند کنم. استفانه لحظاتی پیشته آخرین خبر و آخرین تماسی که من با یکی از نزدیکان خودمان در بیمارستان کسرا داشتیم، دقت بکنید، میگه همین لحظاتی پیش، لحظه پیش به تو گفتن مهسا مرده، تو چشات قرمز نیست، گریه نمیکنی. خب تو از کجا میدونستی که این ماجرا قرار رخ بده؟ چه رنگ برات عادی بوده؟ میتونست عادی باشه؟ اصلا نمیتونه عادی باشه. یعنی انگار که مثلا تو برای این داستان آماده بودی. پس به لحظه پیش دقت کردین، گفت لحظه پیش من اعلام کردن. خب لحظه پیش اعلام کرده ایشون به رحمت خدا رفت. بگو بقیه‌شو. خبر فوت مهسای عزیز رو به من ابلاغ کرد. امیدوارم یک دل و یک صدا برای پیشگیری از دوباره تکرار شدن این اتفاق ببین دقت کن، اینجا مافیای بازی رو می‌خوایم پیدا کنیم. دقت بکنید، ملی‌گرا چی میگه؟ میگه برای عدم تکرارش بیای کف خیابان، ما با تجزیه طلب کاری نداریم. پسر جان، بیانیه عرفان مرتضایی کومولو دموکرات داری برامون می‌خونی؟ چرا دروغ میگی؟ چرا میگی ما به خاطر تکرار نشدنش داریم تجمع را میندازیم؟ نه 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 نه، تو داری دقیقاً بیانیه عرفان مرتضایی رو برامون می‌خونی. عرفان مرتضایی حزب کومولو دموکرات اینا رو گفته، تو داری با لهجه ملی‌گرایی برام تکرارش می‌کنی؟ من این فیلمو پخش کردم برای اینکه همه بفهمند اون کسانی که امروز در کنار این جماعت قرار بگیرن کسانی هستن که میخوان موج رو زنده بکنن. این موج خوابیده، طرف این موج نرید بچه‌ها، این موج رو تلاش نکنید زنده بکنید. این موج اگر بخواد بالا بگیره کشور شما رو میخواد به چالش بکشه. هماهنگ شده است، کاملا سازماندهی شده است. دقت کردی چی گفت؟ چقدر این جمله آشنا هست. شما هیچ کدوم سخنرانی تجزیه طلبها رو گوش ندادید. به خاطر همین وقتی یک نفری میگه من ملی گرا هستم، تا دیروز به تجزیه طلبها فحش میدادم، ازش فالوور جمع میکردم، ولی امروز برای اینکه
قضیه طلبی به جایی نرسه، برای اینکه این جنایت ها تکرار نشود میگویم بریزیم در خیابان. بیانیه حزب کمونه رو داری برام میخونی؟ عرفان الان همینا رو گفت. عرفان از اعضای حزب کمونه است، الان همینو گفت، گفت برای اینکه تکرار نشه بیاید. چقدر جالب، حتی در شعارها رفقای ما متحد شدن و چقدر عجیب. بذارید دوباره گوش بدیم، شاید ما گوشامون اشتباه داره میشنوه. بریم از اول. سای عزیز رو به من ابلاغ کرد. امیدوارم یک دل و یک صدا برای پیشگیری از دوباره تکرار شدن این اتفاق ناخوشایند هم صدا باشیم. عجب عجب نکته ای. بله، به خاطر اینکه تکرار نشه هم صدا باشیم. اینم دقت کردی؟ من اینو دقت نکردم. گفت بیایید هم صدا باشیم. یعنی چی؟ یعنی داداش کاری ندارم تو الان براندازی یا ملیگرایی یا حتی مذهبی هستی، بی خیال آقا، این صحبت ها رو ولش کن، این صحبت ها رو ولش کن، الان بیایید متحد باشیم برای اینکه کمک بکنیم ماجرا تکرار نشه. نه نه نه، ما داریم متحد میشیم برای اینکه تو اشنویه رو از ایران جدا بکنی، ببری بچسبونیش به اقلیم کردستان و تو سعودی اینترنشنال بگی اشنویه آزاد شد، که چه اتفاقی بیفته؟ که برانداز کف میدان با حماقت خودش از تجزیه طلبی وطنش دفاع بکنه. نفهمه وطنش داره تجزیه میشه. آقا کیا سناریوی بازی رو فهمیدن؟ شهروند آگاه بازی باشید رفقا. حواستون باشه چی داره برای وطن اتفاق میفته. مافیا رو بشناسید، مافیاهای این بازی رو بشناسید. من قبلا هم به شوخی گفتم این بازی که ما داریم انجام میدیم از اون بازیایی که همین الان برگردی رو به مستقیم تیراندازی بکنی، به سمت یک جمعیت تیراندازی بکنی، قریب به 99% میخوره به مافیا. چرا؟ چون این دست بازی ما مافیا زیاد داره. ببینیم ادامه صحبتشو. صدای اعتراض ما و خانواده ما به گوش جهانیان برسه. دقت کنید نکته دوم رو، صدای ما به گوش جهانیان برسه. آقا یه اتفاقی تو ایران رخ داده، دنیا به ما خیره شد. قرار بود خیره بشه عزیز من، گرد و خاک نکن، بشین سر جات، بشین سر جات. قرار بود خیره بشه، سناریو بود که خیره بشه. وقتی طرف برمیگره میگه که مهسا اسم رمز شد، میخندن. بعضیا میگن که شما یه چیزی یاد گرفتین ملت رو خر کنید. بعضیا دیگه میگن که دارید به دختر مرحوم بی احترامی میکنید. چه بی احترامی کردیم آقا؟ کجا بی احترامی کردیم؟ قشنگ اسم رمزه، قشنگ اینجا اعلام کرد. یعنی همون حرفی رو که شما مثلا از یه سریال میشنوی، طرف به من میگم دوست عزیز، تجزیه طلب وسط میدانه. تو سیستان بلوچستان دیروز ورشه تیراندازی کرده، گفته در حمایت از کردستان بلوچستان به پا خواسته. به پا خواسته؟ پس اونایی که الان میگن که نه، ما مشکلمون با تجزیه طلبی نیست، از تجزیه طلبی بالاتر یه چیزیه که اونو اگر جمعش نکنیم، اون میتونه تجزیه طلبی رو دوباره به پا خیزاند در جامعه ما. این حرفای عرفان مرتضایی داداش، پسرخاله مهسا، عضو تجزیه طلب کموله، عضو حزب تجزیه طلب کموله. آیا خانواده مهسا از ابتدای این بازی رو میدونسته؟ بابای مهسا چرا متناقض بازی میکرده؟ سر خیابونای تهران همدیگه رو داشتن میکشن، میخواستن بدونن این کار حکومتی یا نه، حکومت آدم کشی یا نه، جمجمهشو شکوندن یا نه، این قبلا عمل شده یا نه. اگه تو توضیح میدادی این اتفاقا نمیافتاد. حکومت فیلم منتشر کرد، سند منتشر کرد، سعودی اینترنشنال حرف میزد. چرا حرفش باور میشد؟ به استناد سکوت تو، به استناد اینکه تو توضیح میدادی که نه نه دختر من کاملا سالم بوده. خب این دروغ از کجا در اومده؟ وقتی سند هست که دختر تو بیمارستان رفته عمل شده، این دروغ از کجا در اومده؟ این آدمی که عضو حزب کموله است در مقابل دوربین نشسته، یه قطره اشک نمی‌ریزه، معلومه این اصلا ناراحت نیست، این اصلا آماده بوده برای این لحظه. میگه که لحظاتی پیش من اعلام کردن مهسا از دنیا رفته، از همه میخوام برای عدم تکرارش بیایید صدای من را به گوش جهانیان برسانید. این همه اتفاق در دنیا میفته، من ندیدم که کل عالم به خط بشن در روی کشور صحبت کنن. نه، قرار بود همه مهرها سوخته بشه، همه ظرفیت‌ها پای کار بیاد برای اینکه یه چیزی رخ بده، کارتو تموم بشه. و خیلی ها وقتی که این ماجرا رو دیدن، وحشتی بر دلهاشون افکنده شد که فکر کردن کار تموم شده. رفیقای ما یه جوری توییت میزنن، من یه رفیقی رو دیدم چقدر این شخص بی شرف و بزله، من واقعا حالم از بعضی ها به هم خورد. یه جوری توییت زده که یعنی مثلا من بی طرفم. حالا باز بعضیا حساب خودشونو روشن کردن، رفتن وایسن طرف تجزیه طلبا، حساب خودشو روشن کرد، دشمنیشون نشون داد. من بعدم میاد از بزلهایی که به اسم عمار بازی، این مسخره بازی، توییت میزنن که دو پهلو باشه، هم تو بتونی خوشت بیاد، هم اونی که قشر خاکستریه، هم اونی که لامصبه، هم اونی که براندازه. شما جذب مخاطب کردی که اینجا از وطن دفاع کنید، نه اینکه الان که وطن به شما نیاز داره، شماهایی که خودتان را عمارترین عمار کشور میدانستین، الان بخواید از این بازی در بیارید. این بازی بازی کثیفیه. در این بازی کثیف ایران با افتخار در کنار خودش ملتی رو میبینه که همه رو غافلگیر کردن. باور کنید فیلمای دیروز صدا و سیما، یه دوستی من گفتش که شبکه خبر
اعلام کرده که من چیزی در حدود 2 ساعت میخوام درباره تجمعات امروز فیلم برم. گفتم 2 ساعت فقط میخواد هی بیاد فیلم پخش کنه، مردم دارن میرن میان مصاحبه بگیره. بعد که جزئیات ماجرا رو دیدم و اون جمعیتی که در میدان هست رو بررسی کردم، دیدم بابا این حق داره، مردم همه رو غافلگیر کردن دیروز. خانم های بی حجاب بلند شده اومده بودن، به خدا نصف این خانم های بی حجابی که اومده بودن خودشون هم میدونن فردا توی خیابون بخوان با این ظاهر بیان گشت ارشاد بهشون گیر میده. پس چرا بلند شده اومده؟ چون فهمید بازی خیلی عجیبه، چون همه یه لحظه شوکه شدن. اه دشمن اومده وسط میدان، شهر رو بی صاحب دیدی؟ فکر کردی بی صاحب شده؟ اومدی هفتیر کشیدی درسته؟ تک تک توله های شما در اقلیم کردستان رو باهاشون کار، تک تک لونه هایی که ساختین رو باهاش کار داریم. این به توپ بستن اقلیم کردستان آغاز بازیه، ما متوقف نخواهیم شد در این نقطه. و در یوزه هایی که موسسازی کردن از علی کریمی بیناموس که قطعا به زودی در ایران خواهد بود، تا برسیم به فرصت طلب های سالوس، همه اینها به زودی تقاص این همه شرارت رو و این پنهانکاری رذیلانه رو پرداخوان کرد. نکته دیگه ندارم. اگر احساس کردین نکته ای هست حتما در قالب پیام برای ما بفرستین. خیلی مخلصم، خیلی ارادت دارم، وقت